بریم این فرم رو اینجا درست بکنیم. توی create میام اینجا یه فرم و متد پست و اینجا باشه روت در واقع setting مقدار استور section کلاس فرم گروپ و نمیخواد بگم تکست نیم تایتل و کلاس فرم کنترل همین پلیس هولدر هم مثلا برگردم پلیز اینتر تایتل وبسایت. میام اینجا کنترل دی میزنم و این میشه در واقع description آلترتون میشه آلترتون آلتر و تایپش هم تکست باشه یا میشه مثلا اینتر آلتر سازنده وبسایتتون این سکشنتون مقدار اکستریا چون کیبورد رو در واقع description تکست اریا ایدی نمیخوام نیم باشه کیبورد یا کلمات کلیدی پلیس هولدرش برگرد پلیز اینتر کیبوردی خیلی مهمه وبسایت برای سئو وبسایت به کار خواهد رفت نیمش و کلاس فرم کنترل دقیقا همین رو کنترل دی میزنم میشه برای در واقع دیسکریپشن وبسایتت دیسکریپشن و کیوردز میشه دیسکریپشن و در نهایت سکشن خواهیم داشت از کلاس در واقع فرم گروپ و یک سکشن خواهیم داشت از کلاس فرم داشت کلاس سابمیت ولیو سابمیت و کلاس btn dash سایتز و btn dash بلاک رو در واقع براش قرار میدم. میام اینجا F5 میزنم و همین زیبایی که دارید میبینید تشکیل شد. میتونید برای این CSS قرار بدید. خب هدفم همین بود که یه مقدار اینجا با این ییلدر هم ازش استفاده کنید. خب شما اینجا تو در واقع CSS مربوط به این رو ندارید. من میام اینجا یه اصلا ییلد رو قرار میدم و برمیگردم میگم CSS و میام اینجا برمیگردم میگم که میخوام برای CSS قرار بدم. اوکی میخوام توش استایل بنویسم نمیخوام براش CSS رو براش سکشن در واقع مقدار CSS و and section و کنترل آلت ال استایل رو باز میکنم. میتونید CSS هم بهش اد بکنید دست خودته. من اینجا CSS شما هم یاد میگیرید بیشتر. ریسورس رو بذارید باز باشه با ویو پابلیک. بیام اینجا و یه فولدر درست میکنم به نام CSS add این و یک کلیک راست و مقدار استایل شیت اسمش چی باشه CSS استایل و تو اینجا برگردم میگم که input type text یه این بوردرت بذارم چون خانه نیست میشه 2 پیکسل ست بلک و بقیهشون دست نزن بلش پایین میبرم نمیخوام پایین ببرزیم این رو هم نیستم. خب فقط باید ادش بکنید. خب تو اپ بلیدتون در واقع ما این CSS رو قرار دادیم اینجا هم نوشتمش. خب میام اینجا قرار میدم میگم لینک شما بیا یه کاری کن برای من asset شما بیا برو توی CSS admin و مقدار style.css رو بخون. حالا ببینیم میخونی یا نه. خوند آب خوردنم خوند. چرا این شکلی شد؟ میام بریم اینجا تکست اریا بوردرش
ازشون گرفتم. من یه سیتش رو بد شد، بلک ندید گره من نشد و ایشون رو ما بیایم بگیم که تو لطف کن و سایزت در واقع ناش و یه هایت 150 پیکسل هم بهشون بده. بگیر تو رو خدا و به این شکل خوب شد. حالا دیگه کار دیگهش رو نمیخوام انجام بدم. اینا بحث این ییلدی که شاید خیلی بگن آقا من میخوام یه دفعه اینجا CSS نها کنم. من اومدم اینجا برگشتم گفتم که کنترل یو که بگیرید فقط این CSS ادمینه برای این کرییت در واقع داره اضافه میشه. من میتونم در واقع CSS های متفاوت بنویسم برای صفحات مختلف. بس از این ییلد میتونم برای این استفاده کنم. خب بریم حواسمون باشه CSSRF و اینجا هم همه چی اوکیه. بریم تو فیلم بعدی بحث ریکوست و والیدیشن اینا رو انجام میدیم، چرا که نه، و بریم که استور انجام